السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به کل مردم تاجیکستان سلام خود را میرسانیم به خارج کشور و همه هموطنان عزیز. و برای مردم اصفهان رساندنی هم که انشاءالله ما همیشه با شماییم و آن برادرایی که از جانب کرغزها قتل شدن با اهل و عائله آنها، با پدر و مادر و یار و رفیق آنها صبر جمیل خواهانم و تعزیه مرا قبول هم کنین هموطنان عزیز. و دیگر مردم تاجیک گفتنی هم که خلق وارخ را هیچگاه تنها نگذارین، آنها هم بهترین مردمان و طرفداری آنها را کنین که یعنی حیثیت تنهایی را نکشند. و در آخر گفتنی هم که هموطنا ما باید انشاءالله یک دست شویم، سرزمین خود را حمایه کنیم و یگان شخصی که بدی و بدتالی دارد به ما یعنی زیانش را نرساند. و همه خاطر گفتنی هم که ما تاجیک تاج داریم، انشاءالله سرزمین خود را حمایه میکنیم. اگر که ارمیای رحمانوف میترسد و نزدیکی نمیکند، ما مردم عادی میرویم حمایه میکنیم سرزمین خود را. و همه خاطر از همه هموطنان خواهش میکنم که بی‌طرف نباشند. از این قضیه جدی باید ما مبارزه بریم که کسی به سوی هموطنان ما ترک شد آنها به جوابگاری کشیده شوند. و این علاقه دهم بار می شود که مردم تاجیک می پرانند. ما صبر و تحمل داریم. من نمیفهمم که برای چی ارتش تاجیکستان حمایه نمی کند مردم خودش. این خیلی با فکرم که از هم معلوم است. نمیخوام که وزمین گپ زنم. با این خاطر همه میداند که به چه سبب نزدیک نمیشوند حکومت داری های ما. این غمنیت تاجیکستان فقط زورشان برای بالای مردم خودشان میرسد. مردم تاجیک تروریست گفته اعلام میکنند که از مرز تاجیکستان خلق ترور میکنند، خلق قتل میکنند. آنها خاموشن، نزدیکی نمیکنند. من نمیدونم برای چی حمایه نمیکنند مردم تاجیک. تروریست آخه در مرز تاجیکستان مردم قتل دارد. زباناتون دراز میگوین که مردم تاجیک تروریست. وای تروریست های چی به دستگیر نمیکنیم؟ برای چی جوابگیری بکشیده نمیشه؟ برای چی یک هفته اصفهان با جنگ رفته است با ضد مردم تاجیک، یک حکومت داری ما نزدیک نمیشود، نمیگوید که چل داریم مردم اصفهان را؟ برای چی؟ آن خاطر شما معلوم کردین خودتان که شما خائنین، شما دشمن ملت تاجیکین، شما این ملت هیچگاه پشتیبانی نمیکنین. به همین خاطر یک کاری خوب موندگی برای شما، تمام استعفاتین روین. مردم انتخاب کند شخصی دلخواهی خودش را. روزی که 14 13 14 15 مارت مردم اصفهان ماتم دارد، مردم اصفهان خون گریه میکند، شما میروین کنسرت به اشتراک میکنین. از الله پاک شرم نکرده با میگوین که ما وطن صاحب و دولت داریم. من هیچی نمیفهمم. من تماما نمیفهم شما چه دولت دارین. شما دولت دار فقط برای یک عائله خودتان آقای رحمانوف، فقط برای حمایه فرزندای خودتان، برای حمایه دامادای خودتان شما تاجیکستان حمایه دارید. مردم تاجیکستان شما خار و زار کردید، شما شرمنده رد معرکه کردید مردم تاجیکستان.
به همه خاطر کمتر ننگ و ناموسی تاجیکی در کار. خودتان تاجیک اعتراف میکنید، ننگ و ناموس باید نشان دهید مرز تاجیکستان و قرقیزستان. و نه اینکه خاموش شنید پشت یک بیزنستان شده. پگه امام علی رحمانوف، اگر شما خدا نشان دهد این عالم رو پدرود گویید، تمام ملت تاجیک شما برده گور میکنن. قرقیز هیچگاه تابوت شما نمیبردارد، فراموش نکنید. برای همین مردم تاجیک با اینقدر ظلم نکنید، بیرحمی نکنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.